پدر من نصرتالله مخصوم پسر لطفالله نبیره شاه فاضل ابیره شاه رحیم از عائله کمبغل بود. نصرتالله مخصوم شخص خوشندام، سفید نما، میانه قد بوده تا 16 سالگی در تربیه والدین خود قرار داشت. این دفتر خاطرات منورشاه نصرتالله فرزند کلانی قهرمانی تاجیکستان نصرتالله مخصوم است. اگر زمان این دفتر در کنج پنهان بود، پس امروز چون حجت مهمی انعکاس کننده شخصیت این ابرمرد است. اهل خاندان و پیوندان گشته و برگشته آن را می‌خوانند و صحیفه های روزگاری بابای و پدرشان را می‌آموزند. وقتی پدرم سال 98 از دنیا گذشتن، پدرم میز کلانی داشتن که در آن حجت ها نگاه داشته می‌شدن و بعدی که ما همون میز رو کفتیم و دیدیم، همین حجت ها بودن و این حجت ها رو من جمع کردم. این دفترچه هست که یادداشت های پدرم هستن و وقتی که من این یادداشت ها رو خوندم، من بسیار زیق شدم. فهمیدم که بابای من پسر کی بودند و نبیره کی بودند و ابیره کی بودند. پدرم در اینجا بسیار چیزهای بسیار چیزهای تاریخی نوشتند. ما درباره بابام بسیار میفهمیدیم و میدونستیم. از پدرم نه که بسیار پدرم گپ نمیزدن، برای که اون خاطره ها و غمگین میکردن. اصلا کی بود نصرتالله مخصوم؟ در این مورد محققان نظر خود را گفتند. پهلوهای گوناگون کارنامه‌اش تا حال مورد آموزش قرار دارد. این مردها که برای خلق خدمت کردن، برای این محبوب خلق میگن. اینا فدایی هستند. اینا نه شب خواب رفتن نه روز خواب رفتن، استراحت نکردن. نصرتالله مخصوم یا خود نصرتالله لطفالله یکی از شخصیت‌های برجسته تاریخ معاصر تاجیکستان، یکی از سیاستمداران ورزیده ملت ما می باشد که در سالهای برقرار کنی حاکمیت شوروی و تأسیس دادن اولین جمهوری شوروی سوسیالیستی تاجیکستان در صف پیش بود و برای به جمهوری مستقل تبدیل یافتن تاجیکستان سهم ارزنده گذاشته است. نصرتالله مخصوم زاده و پرورده عائله کمبغلی کوهستانی است. بعضی زندگی او را مجبور کرد که برای پیدا نمودن رزق و روزی به شهرهای کلان رود. محض این روند به وسیع گشتن جهان بینی و راهی میانبرده نصرتالله مخصوم مساعدت نمود. عائله کمبغل که بودن، اونها همین محنت میکردن. چی میکردن؟ بعد وقتی که بر اومدن از دیها بر اومدن و برای رزق و روزی شده و دیگه جوا رفتن کار که کردن، چشم آنها گشوده شد. چون ده ها نفر مردکاران وادی قراتگین به وادی فرغانه به شهر قوقن رفته در زوادهای پختی آنجا همچون کارگر کار کرد و با کارگران ملت‌های گوناگون، با کارگران روس و اوکراین، ازبک دیگر در نزدیک شناخت شد و از واقعه‌های انقلابی ابتدای عصر 20 واقف گردید و به فکر من وی همچون شخصی سیاسی در همونجا تشکل یافت. بعد مبارز شدن، مبارز حقیقی، مثل ملت خود که خلقش آزاد باشد، برای هر مثل وجبی خاک خود مبارزه برد و نخواست که به دشمن رسد، به خلق خودش ماند که مثل که و بعد آزاد زندگی کند خلقش. با غلبه انقلاب بخارا و در راه برقرار نمودن حاکمیت شوروی در ردیف مبارزان قرار گرفت. در روزگار سیاسی و کارنامه‌اش صحیفه‌های نو ضم گردیدند. پایه‌های سیاسی نصرتالله مخصوم از ابتدای سالهای 20 آغاز می شود. یعنی پس از زوال امارات بخارا، وقتی که در حدود بخارای شرقی، حدود امروزی تاجیکستان مرکزی و جنوبی برقرار کردن حاکمیت شوروی آغاز می‌یابد، نصرتالله مخصوم از روزهای اول برای حکومت نو برقرار کردن حکومت نو مبارزه می‌برد و در همین دوره همچون سیاستمدار ابتدا می‌یابد. او در ابتدای سالهای 20 اول در وظیفه رئیس کمیته انقلابی ناحیه غرب، بعد
дар ҳукумати он вақтаи шаҳри Душанбе. Баъд пас аз он вақте ки кумитаи марказии иҷроии Бухорои Шарқӣ дар ҳайати ҷумҳурии халқии шӯравии Бухоро таъсис меёбад, раиси ҳамин кумитаи марказии иҷроия мегардад ва дар барқарор кардани ҳокимияти шӯравӣ дар ҷануби Тоҷикистон хеле фаъолона иштирок мекунад. Нусратулло Махсум раиси кумитаи озақа тайёркунӣ таъин карда мешавад, чунки дар он вақт ҳамин хеле шахсҳо лозим буданд. Аз тарафи дигар вай забони русиёро назм менист ва метавонист бо ҳамон отрядҳои артиши сурх ба забони русӣ ҳарф занад. Ва дери нагузашта Нусратулло Махсум раиси комитати инқилобӣ шуд, чунки баъд аз барҳам додани амири Бухоро дар Бухорои Шарқӣ аз тарафи артиши сурх кумитаҳои инқилобӣ ташкил карданд. яъне ин шакли ибтидоии ҳокимияти шӯравӣ буд. ва вай ҳам раиси кумитаи инқилобии вилояти ғарм шуд. дар ин айёми мубориза талошҳояш барои марзбандиҳои ҳудудии миллӣ ва дар сарзамини Осиёи марказӣ ташкил намудани ҷумҳурии иттифоқӣ ва худмухтор мавқеи қатъӣ доштанд. бо сабаби он ки дар дохили комиссияи тақсимоти миллии ҳудуди қувваҳои пантуркистӣ буданд, намояндаҳои пантуркистон буданд, дар ҳамон давра онҳо намегуфтанд ки дар Осиё мини тоҷикҳо ҳастанд. калимаи тоҷикӣ намегирифтанд. мегуфтанд дар Осиё мини ӯзбекҳо, туркменҳо, қазоқҳо, қирғизҳо ва ғайра. яъне тоҷикҳо ки яке аз халқҳои бумии Осиёи марказӣ ҳастанд ва ғайра мегуфтанд. ва барои ҳамин ҳам онҳо қарор карданд дар комиссияи туркистонии тақсимоти миллии ҳудудӣ қарор карданд ки Тоҷикистон ҳамчун ҷумҳурии мухторӣ не, лекин вилояти мухторӣ дар ҳайати Ӯзбекистон ташкил карда шуд. ва ин ҳуҷҷат ба комитети марказии ВКП рафт ва ин ҳуҷҷатро Сталин хонд ва ки таърихи Шарқро хуб медонист ва ба ин қарор дигаргунӣ даровард ва гуфт ки не. ва дар ҳамин вақт роли мавқеи сиёсии Нусратулло Махсум хеле зиёд буд. чунки вай вақте ки дид ки тақсимоти миллии ҳудудӣ масалан ноадолатона гузаронида шуд, махсус мактуб ба Сталин менависад ки халқи тоҷик хеле халқи қадим аст дигар ва дар натиҷа масалан моҳи октябри соли 1924 ҷумҳурии худмухтори Тоҷикистон ташкил шуд, дар ҳайати Ӯзбекистон дахил даромад. ва вазифаи дуюмдараҷаи сиёсӣ аз он иборат буд ки ҳамон шартҳои ҷумҳурии иттифоқиро дар Тоҷикистон барпо карданд. ҳокимияти шӯравӣ аз ибтидо худро ҳокимияти коргару деҳқон эълон кард ва вазифаи асосияш аз байни синфи коргару деҳқон пешниҳод кардани кормандони шӯравӣ буд. бинобар ин тасодуфӣ нест ки Нусратулло Махсум ҳамчун фарзанди деҳқон, ҳамчун фарзанде ки то инқилоб аллакай дар воқеаҳои инқилобии Туркистон ширкат намуда таҷриба пайдо карда буд, айни муддао буд. бинобар ин бо назардошти он ки вай аллакай забонҳои русиву ӯзбекиро медонист, бо назардошти он ки вай аллакай дар корпартияҳои коргарон дар Қоқан ширкат карда таҷрибаи камбеш таҷрибаи сиёсӣ пайдо карда буд. албатта чунин шахс барои хеле мувофиқ буд ва аз як тараф барои интихоб кардан вазифаҳои баланд, аз тарафи дигар дар худи ҳамин протсесси барқароркунии ҳокимияти шӯравӣ дар водии ғарм, дар водии ҳисор, умуман дар ҷануби Тоҷикистон ва хеле ширкати фаъолона дошт ва дар ҳамин давра ҳамчун сиёсатмадор обутоб ёфт ва натиҷааш он шуд ки ба ӯ вазифаи аз ҳама баландро дар ҷумҳурӣ сазовар донистанд. акнун дар баробари ҳаллу фасли масъалаҳои муҳими сиёсӣ ба Нусратулло Махсум мушкилоти баргардонидани фирориён ва беҳбудии сатҳи зиндагии мардум меистод. ино ҳеҷ чӣ надоштанд. ино омада дар ҳамон сарҳади Афғонистону Тоҷикистон ҳамчун рост истода илтимос карданд ки мо нофаҳмида инҷа бигузаштем, мо гумроҳ карданд. амир Олимхон ва дигар масалан мансабдорону амалдорон гумроҳ карданд. чунки мақсади асосии амир Олимхон он буд ки ин қувваҳоро гирифта унҷа бурда дар шимоли Афғонистон давлати туркӣ ташкил кунад. он давлатро мустаҳкам карда баъд ба муқобили ҷумҳурии социалистии Тоҷикистон ҳуҷум кунад. афсӯс нашуд. Нусратулло Махсум бисёр ба таври маданӣ гузаронданд. дар ҳар як ноҳияҳои сарҳадӣ пункти тиббӣ кушоданд. духтурои махсус
از جمهوری اتفاقی می اومدن دکترای مثلا حاضق چیزی میفهمیدگی آماده هر یک کلمه باید تفتیش کرد بعد میگوزن که اونجا مبادا یا اون کسلی های گذرنده نبیارن بسیار احتیاط کار کردن و با هر یک کلمه آنها بعد پول دادن یاری اقتصادی دادن یعنی دستگیری کردن گرچه که جمهوری در اون سالها اینقدر قوت نداشت دیگه همین کار کردن اسلام مقصود و گفتن که اگر شما اون جمهوری گذشته باشد افغانستان گذشته باشد خیلی گویم یک دوره معین گذشته زمین جای شما اگر دیگر کس در کوهستان گرفته باشد خفه نشوید اسب سوار شد همراه میریم وادی وحش زمین های بهترین بینید چند هکتار زمین برای شما در کار باشد ما زمین میتیم شاید کار کنیم آب میگروزنیم کانالی بزرگ کافتن در وحش برای همین اون فرارین که اومدن در وحش را اساس گذاشتن ترقیات اقتصادی زیاد کردن پختکاری زیاد شد لیمو دیگر اقتصادات مردم در ظرف یک چند سال به درجه بلند بود یگان ساحه در حیات خلق تاجیک آن سالها نبود که نصرت الله مقسوم با آن دقت نداده باشد همیشه مسئله های عمده ترقیات خواجگی خلق ترقیات انکشاف ملت در بحث مناظره ها در محاکمه جلسه ها فکر و عقیده های نصرت الله مقسوم رویه حل کننده داشته. مسئله دیگر که در عرفی تشکیل جمهوری اتفاقی میستاد این مسئله برهم دادن بیسوادی بود. گرچه دیگه ما میگیم که مردم خلق تاجیک سوادناک اینوای لیکن مردم اساسی بیسواد بودن. سواد به معنای آن بود که بسیار مردم خواندن و نوشتن را نمیتونستن و با راهبری نصرت الله مقسوم هم چون رئیس کمیته اجرایی مرکزی جمهوری خودمختار همین مسئله محو بیسوادی رو به می آوردن و اساساً تا از سری قدرت سیاسی درست شدن نصرت الله مقسوم همین بیسوادی اثر برهم داده شد. مسئله در قطار جمهوری اتفاقی شامل نمودن تاجیکستان ذره او را آرام نمیگذاشت. به این خاطر لحظه از سعی و تلاش باز نایستاد. در آیله ریسپوبلیکاهای برابر حقوق سویتی ریسپوبلیکی هفتم تولید شد. بخصوص در اثرهای استاد رحیم ماسف این چیز خیلی خصوص درباره مکتوب نصرت الله مقسوم و استالین درباره مکتوب دست جمعانی راهبری آن وقتی جمهوری مختار با حکومت مرکزی شوروی خیلی زیاد گفته شده است و البته من هم این چیز رو با تکرار قید کرده میتوانم که نصرت الله مقسوم توانست که با همصفان خش مثلا عبدالقادر محیدینوف، چینار امام، عبدالرحیم حاجیبویف، شیرینشاه شاه استاد صدرالدین عینی و دیگران توانستند که یک گروهی خیلی پرقوت تأسیس دهند و پیوسته مبارزه را برای اسایت ازبکستان جدا شدن و جمهوری مستقل و به جمهوری مستقل تبدیل یافتن تاجیکستان مبارزه بردند و بالاخره آنها مشرف شدند که سال 1929 دعواهایی که آنها پیش آوردند از طرف مرکز آموخته شده با نظر داشت که تاجیکان یکی از ملت‌های بومی و قدیمی آسیای مرکزی هستند برای از هایتی ازبکستان به تاجیکستان گذراندن اوکروگ خوجند و در همین اساس و با نظر داشت دیگر عامل‌هایی که آنها پیشنهاد کرده بودند جمهوری مختار شوروی سوسیالیست تاجیکستان و جمهوری مستقل در هیئت اتحاد شوروی و جمهوری هفتمین جمهوری اتحاد شوروی به این هیئت وارد شد. در زمان وسعت و ترقی آخر سالهای 20 و ابتدای سالهای 30 قرن گذشته نصرت الله مقسوم چون سرور جمهوری نقش بارزی بازیده است.
در پهلوی دیگر فدایان کشور پیوسته زحمت میکشید. در صحیفه‌های خاطرات منورشاه نصرت‌اللهیف چندین واقعه‌هایش با شخصیت‌های شناخته زمان ذکر گردیدند. ما با ابوالقاسم لاهوتی از نزدیک شناس بودیم، چون پدر مرا در هر سفر به مسکو، تاشکند و سمرقند همراه می گرفت. در یکی از سفرهایش به تاشکند با این شاعری شناخته واخوردیم. در سن 10 سالگیش به سفرها می بردن. مثال سفر کردن به بخارا و همینجا سفر میکردن. پدرم یاد دارد که در خانه صدرالدین عینی بودند، همون وقت داخونده را می نویستند صدرالدین عینی. همین دکومنت در یاد پدری من هست، همون خاطره هاش هست که جایی می رفتن پدرم می بردن. متاسفانه در ردیف چندین نفران فدایی او را هم ناتوانبینان و دشمنان با تهمت‌های زیاد به بدنامی کشیدند. در کارش عیبجویی نموده از بالش پیوسته شکایت میکردند. متاسفانه این مسئله هنوز چخور آموخته نشده است، مثل آن که نه تنها نصرتالله مقسوم، همه آن راهبرانی که سالهای 20 و ابتدای سالهای 30 سر قدرت بودند، نه تنها در تاجیکستان بلکه در تمام اتحاد شوروی زیر تعقیب فشار قرار گرفته. اکثر کل آنها جسما نابود کرده شدند و قسمی باقی مانده در حبسخانه ها جان خود را از دست دادند. این مسئله هنوز تا آخر پر آموخته نشده است متاسفانه، ولی آن حجت های بایگانی که ما تا امروز داریم آنها گواهی میدهند که تا درجه ما یک فکر معین داشته باشیم. افسوس بعضی قوه‌های سیاسی به وجود آمدند و بهانه برآوردند که گویا نصرالله مقسوم، شاه تیمور دیگرها ملتچیان بورژوازی باشند که این یگان به حقیقت تاریخی درست نمی‌بیاد. برای آن درست نمی‌بیاد که در آن وقت در تاجیکستان کلمه بورژوازی نبود، چون کپیتالیسم ترقی نبود، یعنی بورژوازی نبود. این همش یارلیک آن بود که دیدن که نماینده‌های مشهور تاجیک با غیر رسیدات است، برای مثلا زبان مادری، برای ملت خودش، برای مثلا انکشاف از جهت اقتصادی انکشاف جمهوری خودش حرکت میکرد، برای بهبودی خلقش حرکت میکرد، برای برگردانی فرایان دیگر حرکت میکرد، برای کوشانده مردمی مثلا به زمین کمزین از کوهستان به وادی حرکت میکرد. همین بهانه کرد. کجایین گپوشه گپ میزد که همین خیلی سرگذشته باشه گپ میزد که ما همین خیلی وقتی 4 کورس در مسکو میخوندم، یک بیگه یک اومدن آدمو خیلی دادم فیراد کردن، گفتم بیرم ببرو. دادا گیجو میره چیکار میکنی که گفته که خاکم چی دا فیرادم کردین، من هیچ گناه ندارم، میرم تیز بعد درو میگردم. یا همون برمدگیش دیگه برنگشت. پس از سیاه نمودن نامش، روز سیاه حقیقی برای نصرتالله مقسوم و پیوندانش آغاز یافت. این لحظات در صحیفه‌های دفتر خاطرات چنین تصویر یافتند. وقتی که پدرم در دانشکده پداگوژی شهر مسکو میخوندن، پدرم رو همچون پسر دشمن خلق نیو، وقتی که از دانشکده خارج کردن، در همین یادداشت‌ها پدرم نوشتند که من 1 ماه به درس میرفتم و وقتی که پدرشون رو که بردن، پدر من به درس رفتن میگرفته است و بعد که 1 ماه به درس رفته است، هم سبقشون گفتن که تو رو از دانشکده خارج کردم. و این پدرم پرسیده است که برای با کدام سبب، برای چی باشد. پدرم در اینجا می نویسد که هم سبقش گفته است که از روی ندانستن زبان نویسی، از همین زبان نویسی من بهاهای خوب داشتن و همچون پسر دشمن خلق نمیخواه هم خیلی گرفته برای ندانستن همون فن از اینستیتوت خارج کردن. و پدرم بعد اینستیتوت وقتی که به غرم آمدن، بعد سال 1948 و بعد در غرب رفتن تا سال 1954 سال. همونجا وسیلکش میکنن قزاقستان دا وسیلکش میکنن 7 سال در همه قزاقستان خیلی بیگناه و بیچی عذاب کشیدم. تنها نیمه دوم سالهای 50 امکان پیدا شد که نصرتالله مقسوم سفید کرده شود.
هرچند بیگناهی او اثبات شد ولی نظارت از بالای پیوندانش کنده نبود و هر قدم آنها را به حساب می گرفتند. پس از به سر قدرت آمدن نیکیتا خروشچوف و محکوم کردن شخص پرستی استالین، اکثر آن شخصان اول، اکثر آنهایی که سالهای سیوم به تعقیبات دچار شده بودند یا که بر رپرسیا دچار شده بودند سفید کرده شدند. ولی از چی باشد که هرچند که آنها سال 1958 اکثر آنها سفید شدند ولی در زمان شوروی درباره آنها گفتن، درباره آنها نوشتن، آنها رو همچون یک شخصیت نشان دادن ممکن نبود. هر ما خودشون رفتن نشون میدادن که ما هستیم، در همین جو هستیم. پدرم بسیار خبر میکنن. بعد وقتی که بعد شنبه آمدن پدرم میخواستن که با از نو به همون دانشکده به شهر مسکو داخل شوند و از همون کورس چهارم تحصیل را دوام دهند، اما راضی نشدن در مسکو. از گفتن که از نو از سال یکم پدرم گفتن که من 4 سال خواندگی مثلا من چه با از من دیگه رای نکردم. بعد پدری من پیش از با شهر مسکو و دانشکده داخل شدنشون تکنیک پداگوژی تاجیکستان رو در شهر مسکو در شهر توشکان میخوندن و اون کس 5 سال 1928 داخل شدند و 33 سال تکنیکم رو به اتمام رساندند و همین معلوماتی آموزگاری بودن که پدرم در غرم همچون معلم درس میدادن، معلم زبان روسی، معلم بیولوژی، اون کس که سواد کامل که داشتن به همه فن‌ها را که میدونستن درس میدادن. وقتی که من در صنف 5 میخوندم، بعد یک تا معلم گئوگرافیا داشتیم، احمدوف میگفتن. همه وقت منم میگفتن که تو نبیره فضیل مخصوم. من گریه میکردم، زیغ میشدم، میگفتم که نه من نبیره نصرت الله مخصومم. بعد یک روز در بالای میز پدرم کتاب انسیکلوپدیا رو دیدم. در همونجا پدرم نشان دادن که بابای تو همه خیلی انسان بودن، کارگری حزبی دولتی بودن، همه خیلی انسان بودن. من همون کتاب رو قطع کردم و همون لبی همون کتاب قطع کردم و بعد همون کتاب گرفته به مکتب بردم. وقتی که به مکتب بردم بعد به معلمم گفتم که من همین کتابی بابای من در همین کتاب سرخ نام بابای من نوشتگی من نبیره فضل مخصوم نی نبیره نصرت الله مخصومم. بعد هیچی نگفتن. استقلالیت دولتی تاجیکستان باعث شد که کارنامه نصرت الله مخصوم دوباره تحقیق و معرفی گردد. برافراشتن پیکرش، دادن عنوان بلندترین قهرمان تاجیکستان، در پل ملی که از جمله مقدسات کشور است درج نمودن عکسش نشانه قدردانی و قدرشناسی او از جانب رهبریت عالی کشور و مردم سرزمین می باشد. برای بقا و هستی ملت، احیای دولت، حمایه منفعت‌های ملی، آزادی و عدالت و حقیقت تاریخی خلق تاجیک خدمت نصرت الله مخصوم نیز بسا نظررس است. در وضعیت نهایت حساس و مشکل در صف اولین فرزندان سرسپرده خلق تاجیک و مبارزه برخاستن نصرت الله مخصوم نشانه وطن دوست و وطن پرستی اصیل بودن او می باشد. کوشش و تلاش‌های او پیش از همه در تشکل جمهوری تاجیکستان، معین گردیدن مرز و بوم امروزه آن و شناخت ملت تاجیک بی‌نظیر است. خیلی امام علی پرزیدنت بسیار میندار خرساندم به حد که همین نوم نصرت الله مخصوم برداشت، هیکلش تغییر کرد. به حد من میندارم همین که پرزیدنت محترم خدای لام 100 ساله شو و همیشه در سر دولت باشه. با میدان مرکزی ناحیه رشت رفتن که در اونجا جشن وحدت ملی جشن گرفته میشد و در همونجا وقتی که امام علی رحمت سخنرانی کردن و در آخر گفتن که با نصرت الله مخصوم و شیرینشاه شاه تیمور قهرمان تاجیکستان داده شود. من نمیدونم، من خودم رو خیلی حس کردم، باور میکنم از چشمانم هم خیلی اشک ریختن که ما راستی گپ امید داشتیم و نمیدونستیم که همان روز این برای ما یک تحفه شد. برای بلند برداشتن موقع چنین بزرگان
حزبی و سیاسی رهبر ما امام علی رحمان قدرشناسی کردند و با این مرد بزرگ نام عالی قهرمانی تاجیکستان را دادند که این ارزنده است. ما برای همین این البته خدمت امام علی رحمان که قدری این مرد این آدم‌ها دانشجو هستند، این جهتی خیلی بزرگی تربیت دارد. امروز پیوندان نصرت الله مخزوم از آن می‌بالند که چنین بابای فدایی خلق و وطن داشتند. اگر از کدام نسب بودنشان را پنهان می‌داشتند، اکنون زمان فرا رسید که نام بابایشان را با افتخار به زبان آورند و پیروش باشند. زیرا می‌خواهند که چون نصرت الله مخزوم به خلق و وطن صادقانه خدمت نمایند. خیلی خرسند شدم. بعد فرزندانم نقل کردم که من خیلی بابا داشتم و تو همین وقت ما گپ نمیزدیم. وقتی که همون میگم که همون نقل کردم که معلمم گفت که شما نبیره فضایل مخزومید، بعد وقت قامت من راست شد. ما از آن فخر می‌نماییم که ابیره چنین فرزندی برآمد خلق تاجیک میباشیم. ما زیادتر از آن فخر می‌نماییم که بابا کلان ما درباره برپا کردن دولت تاجیکان، درباره برقرار نمودن زبان دولتی جمهوری تاجیکستان و درباره برقرار نمودن دولت سوسیالیستی خیلی کمک بسیار برای خلق تاجیک کرده است. چو بعدی آلی سام و آلی سامان نخستین بار تاجیک یافت دولت، ز تخم شاه نه از نسل دهقان نهادش سرور به تاج و سولت. اگرچه نصرت الله بود نامش بطین نصرت ملت بود و بس، فقیران گرچه میگفتند که شاه است سراپا سرور ملت بود و بس. هنگام تهیه نمایش خوشخبری رسید که مجموعه نو عبارت از نوشته‌های دانشمندان تاجیک دایر به پهلوهای گوناگون روزگار و فعالیت نصرت الله مخزوم نشر گردید. بیشک این کتاب برای شناخت واقعی شخصیت او به خوانندگان یاری عملی می‌رساند. در عرفه 130 سالگی نصرت الله مخزوم انستیتوت تاریخ، باستانشناسی و مردمشناسی اکادمی جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفت که اون اثرهایی که تا این وقت نوشته شده بودند و هنوز نامکمل بودند آنها را در یک کتابی یگانه جمع آورد و از این خاطر ما در عرفه زادروز نصرت الله مخزوم توانستیم که این کتاب را به تب رسانیم. اثر هم به زبان روسی و هم به زبان تاجیکی است و در آن سخنرانی جناب عالی محترم امام علی رحمان هنگام گشادن نیم پیکره نصرت الله مخزوم در ناحیه غرب به هر دو زبان داده شد. غیر از این ما در این اثر یادداشت‌های نزدیکان فرزندان و نزدیکان نصرت الله مخزوم را جای دادیم که از نگاه تاریخی خیلی مهم هستند و برای باز هم در بین عامه بیشتر معلوم نمودن شخصیت نصرت الله مخزوم البته سهم سزاوار خواهد داشت. در حقیقت نصرت الله مخزوم شخص رهبری بود که در دلش مهر نسبت به ملت تاجیکستان جوش میزد. تا زمانی که تاجیکستان هست ذکر خیر او نیز خواهد بود.